سانسور نکنی. قتلو آقا تا حالا گوش دادی؟ فقط دیدمش همیشه آقا باید به خیر بشه ان شاء الله. برگشتیشونم الحمدلله. بیا خب برگشته مملکتشه، چرا برنگرده؟ الان زندان آقا. ما کی من میگم خلافم کرده، اگه حق الناس بوده ان شاء الله ببخشنش، حق الله بوده خدا میبخشه، اگه حق حکومت بوده ان شاء الله حکومت سریع ولش کنه. علی کریمی بچه برادر ما، شاید من تو رفاقت ازش کم توقعیم شد این حرفا رو به من زده. این گفته دوست دارم خب بیاد چه اتفاقی میفته؟ خب بیاد آقای معین بیاد ایران، خب بیاد چه اتفاقی میفته؟ خانم کیمیا علیزاده فرزند این ملته، قلبش واسه مملکتشه، کمکاری من و امثال من بوده رفته. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت بیننده‌های محترمی که این برنامه رو تماشا میکنن. امروز در خدمت رئیس فدراسیون کشتی هستیم، آقای علیرضا دبیر عزیز که واقعا لطف کردن این وقت رو در اختیار ما گذاشتن. آقا خیلی ممنونیم. برای شروع اگه صحبتی با مردم داریم بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت هموطنای خوبم، خدمت شما همکارانتون. ما رو گیر انداختید دیگه. زنده باشه. دیگه ما رو گیر انداختیم، ما هم در خدمتیم. بسم الله. آقا اول صحبتمون چه سوالایی رو شما دوست ندارین راجع بهش صحبت کنین؟ چه سوالای خاطرتون مکدر میکنین ما کلا بذاریم؟ نه هر چی باشه سکوت میکنم، خیالتون جا. زنده باشید. علیرضا دبیر رئیس فدراسیون کشتی یا علیرضا دبیر قهرمان المپیک، شما کدومو میپسندین خودتون؟ خدمتتون عرض کنم که هر کدوم شرایط خودشو داره. بالاخره تو یه سنی بوده، تو سن دهه دوم سوم زندگیم بوده، 20 سالم بوده، 21 سالم بوده، با یه تفکرات خاص خودم، جوونی. الان باز آدم وقتی سنش میره بالا، دیدش نسبت به زندگی، به همه چی خیلی تغییر میکنه. اون جای خودش، این جای خودش. ولی اگر باز برگردم 20 سالگی، سعی میکردم بهتر کار کنم، بهتر زحمت بکشم و خیلی هم دنبال خیلی واسه کار خودم نباشم، نفس نباشه. پسند خودتون کدومه؟ کدومو بیشتر دوست دارین راجبش صحبت کنین یا اصلا بگین؟ ببین الان فحش‌خوریم بیشتره، الانو بیشتر دوست دارم. یعنی اون موقع محبوب تر بودین یا الان فحش‌خوریش بیشتره؟ فکر کنم اون موقع محبوب که آدم تری. پیش کی محبوب باشه؟ ان شاءالله آدم پیش خدا محبوب باشه، این مهمه. و ان شاءالله کاری بکنیم که اول خدا ببینه، وقتی خدا ببینه راضی باشه قطعا مردم هم راضی میشن. نقطه پایان شما رو میپرسن تو کشتی کجاست؟ میگن الان به یه شکوفایی فوق‌العاده رسوند آقای دبیر، آخرش چیه؟ اون انتهاش که بگه آقا دیگه من رسوندم به اینجا، مال خودتون. ببینید اولا که ما کاری نکردیم، همش لطف خداست. اگه فکر کنیم ما کاری کردیم باختیم. و اعتقاد دارم هر کی یه جا مدیر میشه باید ریل بذاره، نه اینکه فقط بیاد دوره خودش بخواد مثلا به قول من میگن خورشتا رو بخوره برسونه به تدیک. نه، این حالا یه اصطلاح عامه رو من گفتم. بعد شما ریل بذاری واسه مدیرای بعدی، واسه مدیرای بعدی. بالاخره بنده داره آقا کشتی از این مدیرای بعدی؟ حتما داره. یعنی اگرم نداشته باشه بعد یه توقعی ایجاد کرد که خود جامعه کشی و مردم از بعدی رو اینقدر تحت فشار بذارن مجبور شه که اگرم نتونه کار کنه ول کنه بره. بعد اینطور بشه. ریل رو باید بذاریم، بعد ریل رو بذاریم. مهم اینه که مدیر ریل بذاره واسه بعدی. یکیش مثلا بحث درآمدیه، یکی بحث اقتصادی، یکی بحث اجتماعی، یکی بحث نمیدونم فرهنگی. تو این وقتی شما ریل رو بذاری، سیستم بذاری، خود پرسنل یاد بگیرن، خودشون مدیر بعدی رو میبرن، یعنی میارن تو مسیر. الان ما کمپ تیمای کشتی هستیم، استخدار سالن بدنسازی فول، سالن کنسرت 1000 نفری، سینما، تجهیز خیلی فضا بهتر شده. یه بخشیش و یه انتقادی به شما میکنم، میگن آقا از روابطش آقای دبیر آورده، شاید رئیس فدراسیون قدیمی این روابط رو نداشتن. به نظرتون این نقد وارده هستن؟ به نظرم یکی از ویژگی‌های مدیرم میتونه روابطش باشه. یکی از دوستان گفتش که به من گفت خب تو از دولت میگیری؟ گفتم ما 430-40 میلیارد تومان هزینه‌مون بوده سال 402. 100 خورده شد از دولت گرفتیم. 300-400 تومنش از بخش خصوصی اومده، از جای مختلف اومده. بالاخره ارتباط بتونی شما ببینید. شما وقتی یه مکانو میسازی خیلی مهمه که اون مکانو چطور میسازی، با چه دیدی میسازی.
وقتی ما هنوز ما تمام، من یه بار شما گفتم تمام ساختمون ما اینجا ساخته شده توجیه اقتصادی داره، همه اینا میتونه درآمدزا باشه. خب خود نگاه به آدم کمک میکنه، اینکه شما ارتباطات هم داشته باشه خیلی خوبه، به نظر میرم ایراد نیست، حسنه. اون بعد رفیقاتون هم الان کماکان جواب تلفنتون نمیدن، اون خیلی دوستای هاشون پولدارتون که گفتین. حالا بعضیاشون بالاخره ما همش اونا نیستن، خیلی رفقای ما مثلا مسئولن جواب نمیدن دیگه. ولی خب ایشالله که دنبال کنیم، میگم کشتی باید برسه یه روزی به جایی که خودش در بیاره. ببینید این نکته جالبه به شما بگم، من روزی گفتم کشتی رسیده به درآمد، به سود نرسیده. شما درآمد منهای هزینه میشه سود، ما به درآمد رسیدیم ولی هنوز هزینه هامون بالاست. بعد این درآمدها از هزینه ها بزنه بالا، اون موقع برسه یا سر به سر بشیم خیلی خوبه، ولی ما هنوز کمک بگیریم ولی به درآمد هم رسیدیم. بعد روز به روز این درآمدهای پایدارمون درآمدامون ان شاءالله بیشتر بشه. بریم سراغ تیم ملی. فرمودین که ما تا قهرمان جهان المپیک داریم که آماده مربیگری تو تیم ملی هن. آقای پژمان درستکار برگشتن، آقای منصور برزگر مصاحبه کردن چند وقت پیش، گفتن که آقا اگه ایشون خوب بودن چرا قبل المپیک رفتن و اگه اینکه بد بودن چرا دوباره برگشتن. ببینید اولا در مورد مربیگری یه نکته رو من به شما بگم، همونجوری که هر کسی نمیتونه قهرمان جهان المپیک بشه، هر قهرمان جهان المپیک هم مربی خوبی نمیتونه بشه. حالا شما مربی خوب دنیا رو ببینید، مثلا فرگوسن مربی، یا بله. مثلا آقای مورینیو که اصلا سابقه فوتبال مورینیو، نشد. یا خیلی هم مربیای دیگه. چرا تو اینا می دفعه مثلا پپ گواردیولا بازیکن تاپی مثل رونالدو نبود، یه بله. فوتبالیستی بود نسبت به اونا تو بارسلونا شاید درجه 2 بود ولی اومد مربی تاپ شده. داریم استثنایی که مثل کرایوف بازیکن خوبی بوده، مربی خوبی هم بله داریم. چرا؟ چون وقت گذاشت. هر قهرمان جهان المپیک حتما نمیتونه مربی خوبی بشه، میتونه بشه به شرط اینکه وقت بذاره. ببینید ما بچهای قهرمان جهان المپیکمون نمیان وقت بذارن. خودمو مثال بزنم، خب بعد بریم واسه مربیگری بعد وقت بذارم، برم یاد بگیرم، مثلا یه دنیای دیگه است. اول اینو قبول کنیم، ما الان خیلی از مربی خوب تو ایران داریم واقعا قهرمان جهان المپیک نیستن. از اونورا منصور برزگر رو داریم قهرمان جهان المپیک بوده، تو مربی المپیک خوبم هم بوده. نتونستن برن. حالا اینو میخوام بگم، آقای برزگر زندگیشو گذاشت تو مربیگری که اومد بالا. از تیم ملی برش داشتن میرفت تو باشگاه تمرین میداد. ما بچه هامون خیلی تو باشگاه نمیرن تمرین بدن. یک دوم، بعد قهرمان جهان المپیک بعد بیاد کمک مربیگری بکنه، وایس حاشیه‌ها رو یاد بگیره. نمیشه همین الان بیای صبح بشی سرمربی. من روز اول اومدم این حرف رو زدم، هنوزم پای حرفم هستم. بعد بیان وایسن، بعد مثلا میگن آقا مثلا چرا فلانی نمیشه، چرا فلانی نمیشه، چرا فلانی نمیشه. ببینید خب اون کسی که میخواد بشه باید بتونه با ما هم کار بکنه دیگه، بعد با سیاست فدراسیون هم بتونه کار کنه. همش ما نیستیم که بخوایم با سیاست اون کار بکنیم. 50% ما این 50% اونه. خب اگه ما نتونیم با اون کار بکنیم، اون نمیتونه کار کنه، اون نتونه با ما کار کنه، تیم موفق نمیشه. یعنی یه کار تعاملیه، هم کار تعاملیه که اونم تو اون حدی باشه که ما بتونیم ازش به استفاده کنیم. اضافه در اینکه مورد پخم میکنی غر میکنی. حالا شاید من اصطلاحمو بعد ذره چیز میکردم، ولی یه ایرادی که امروز تو مربیای ما هست واقعا قهر کردن نداره. ما واسه کار کردن باید التماس هم بکنیم. اگه واقعا اعتقاد داری واسه خدا واسه مردم داری کار میکنی، واسه کار بکن. شما یه نفر یه کارمند معمولی بگه تو کار اذیت نمیشه، چه برسه مدیرا. اگه اینجا باشه همه باید قهر بکنن. در مورد آقای درست کارم، من همون موقع که آقا پژمان، خب میدونی که من آقا پژمان رو بر نداشتم، ایشون استعفا داد. دادم. بله. اون موقع هم گفتم برداشتن ایشون من بر نداشتم، استعفا داده. دلیل من فنی نبوده، مدیریتی بوده. الانم دارم میگم واقعا دلیل اون موقعی که من برداشتمش فنی نبوده. ایشون بالاخره یه چیزی رو احساس کرده استعفا داده، شاید فکر نمیکرده من قبول میکنم و الانم که اومده، چون من قبولش دارم، همیشه گفتم ان شاءالله که اینجا وایس موفق باشه، کار بکنه، ما هم حمایتش میکنیم. بله. نه از ایشون، همه رده ها رو. یه صحبتی که هستش مقایسه کشتی تو المپیک 2012 لندن با
پاریس میکنن، میگن از لحاظ کمی اون المپیک ما تیم موفق تر بوده و از لحاظ کیفی میگن که اون المپیک بوده از لحاظ کمی زمان شما، که اون موقع 4 تا ما طلا آوردیم، الان ما 2 تا طلا آوردیم، 4 تا نقره آوردیم، 2 تا برنز. خب اولا ما باید یه تشکر بکنیم از کسایی که تو فدراسیون‌ها زحمت کشیدن اون موقع. انصافا یادمون نره آقای یزدانی خرم خیلی زحمت فدراسیون اون سالا رو کشید. من که بعد حالا چند ماه مونده به المپیک، خب ایشونو برداشتن، خدا رحمتش کنه. آقای خطیب اومد، خدا رحمت کنه ایشونم، بالاخره زحمت کشیدن. ولی آقای یزدانی خرم انصافا زحمت کشید و محمد بنا تو فرنگی انصافا کولاک کرد. آدم بعد اینا رو بگه. من واقعا دنبال این چیزا خیلی نیستم که کی چی کار کرده، کی اونجوری کرده. من یه بحثی دارم با عدد و رقم میگم به شما. از المپیک توکیو تا پاریس چند سال گذشت؟ 3 سال گذشت. احسن. 2021 ما چند تا طلا گرفتیم؟ ما طلا رو فقط میگم. بله 3 تا گرفتیم بله دیگه. بله تو 3 سال 3 تا طلا. چند تا مدال گرفتیم تو چند تا المپیک؟ مدال المپیک 4 تا و 8 4 تا تا 8 تا 12 تا 12 12 تا بله مدال بله. گرفتیم، 3 تاش طلا بوده. ما تو 3 سال میتونیم اینقدر مدال بگیریم؟ آیا این رواست تو 80 سال گذشته، 80 90 سال گذشته 10 تا طلا بگیریم؟ پس کم گرفتیم. کم کاری کردن. یعنی نمیخوام بگم کم کاری کردیم. ببین یه صحبتی کردیم گفتیم برنامه نداشته نه، فدراسیون قبلی. بعضی موقع بله. اینا حرفای منو میبرن میذارن کنار هم، هر کدوم خواستین من باز میکنم. من واقعا حرفم فنیه. کمکاری بعد از من رئیس فدراسیون، من خودمو میگم، من حق ندارم کمکاری کنم. تا مربی، تا کشتیگیر، تا وزارت ورزش، تا همه. به من مثال میزنم، اسم میبرم. کشتیگیرایی مثل منصور خان برزگر، منصور خان مهدیزاده، امیر خادم، عباس جدیدی، علیرضا حیدری، رضا یزدانی، مهدی تقوی، ابراهیم جوادی، ابراهیم سیفور، خیلی هایی دیگه. خود امام علی حبیبی چه نباید 2 طلایی میشده؟ آقا تختی چه نباید 3 طلایی میشده؟ خود حسن یزدانی چه نباید 2 طلایی یا 3 طلایی میشد؟ عباس جدیدی مثلا گفتم عباس جدیدی. ببینید آقای رسول خدا هم کلا اسم نمیبریم. نه بعضیا مثلا همشون. میگن شاید اختلافی هست نه مثلا. ببین ببینید اسم کسی رو الکی نیاریم چون واقعا بعد حاشیه درست بشه. بله. نه من کلی دارم میگم. بله. اینا که مدال طلای المپیک نباید میگرفتن رو دارم بله. میگم. اینا نقره المپیک دارن. یا مثلا رضا یزدانی، اینا باید طلای المپیک میگرفتن، چرا نگرفتن؟ من حرفم اینه چرا ما آقا به حق کشی ما تو 80 سال گذشته 10 تاست، 11 تا طلاه. وقتی تو 3 سال میتونیم 3 تا بگیریم، تو 80 سال خیلی بیشتر میتونستیم بگیریم. آقای برزگر میگه ما اصلا المپیکی نیست ورزش حالا ما. ببینید میگن قبل المپیک رئیس کمیته ملی المپیک عوض میشه، بعضا وزیر ورزش عوض میشه، رئیس فدراسیون عوض میشه، مربی عوض میشه. برنامه از این همه نیست که 4 سال مهمتر بکاریم المپیک من برداشت یه کنیم. توضیح به شما بدم. یه بحثی داریم رویکرد قابلیت، capability approach. رویکرد قابلیت میگه چی؟ میگه واسه یه نفر میخواد موفق شه یه چیز مهمه، فرد و محیط. ما همیشه تو کشورمون فرد موفقتر از محیطش بوده. فرد خوب داریم، محیط خوب نبوده، مثلا تو اون فضای قهرمانی. حالا یه جای کشور اصلا محیط خوبه، فرد خوب نیست. میگه اگه فرد خوب، محیط خوب، خیلی قابلیت میره بالاتر. باید این امکانو درست کنیم. حالا اون محیط شامل چی میشه؟ فرد که شما مثلا یه کشتیگیر بزرگی داری مثل سعید اسماعیلی، هادی ساروی. محیط یعنی چی؟ فقط محل تمرین نیست. محیط یعنی جای تمرین خوب، فدراسیون خوب، کمیته المپیک خوب، وزارت ورزش خوب. حالا هر کدوم اینا باید سرویس خوب بدن. اینا باعث میشه یه دفعه ورزش چین موفقه، آمریکا موفقه، روسیه موفقه. ما میتونیم باشیم، من باور دارم میتونیم باشیم. حالا هر کی تو حوزه خودش. چرا خیلی جاها شما مثلا تو همین چند سال گذشته یه مورد بگن من واسه خودم مثلا داد زدم، فریاد زدم، یک مورد. نه، من هر چی بوده واسه کشتی بوده. این روزا رو میدیدم. اگر واقعا پاکار کشتی شاید یه جایی بیشتر بودن، شاید موفقیت بیشتر بود. ولی یه سوالی هم کردید شما، بحثم اینه، ما قابلیت کشتیمون خیلی بالاست. گفتی آرزوات کجاست؟ آرزوی من نیست، واقعیته. کشتی ما خیلی ظرفیت داره. مشکل پس المپیکی هم نداریم. وقتی شما کار بکنی، وقتی پشتوانه سازی بکنی،
خوب ساخته باشی، اون سعید اسماعیلی میتونه 2 تا 3 تا المپیک دیگه بره، امیرحسین زارات 2 تا المپیک دیگه میره، تازه اگه تو ایران نبازه یا بچهای دیگه. هنر من رئیس فدراسیون و سرمربی که واسه اینا حریف درست بکنیم، چون اعتقاد دارم چیزی که یه کشتیگیر رو نگه میداره حریفه. حریف واسه میگه کشتیگیر همیشه هوشیار بمونه، هیچ موقع از خودش در نیاد. با حریف میتونی کشتیگیر مقابل رو تربیت کنی. کار یه فدراسیونی که موفق میخواد باشه باید همین باشه. امکانات کشتی الان خیلی فوق‌العاده شده. یه صحبتی هست میگن آقای دبیر نمیخواد اینو اشاعه بدن، یا مثلا تو شهر جویبار مازندران یه شهر کشتیخیزه، مثلا کاری که روسا تو داغستان میکنن. از این برنامه ها هم دارین که اونجا هم حالا یه کمپای تمرینی فوق العاده باشه، بچه‌ها خدمتتون عرض بیان. کنم ببینید وظیفه ما بله اون نیست. که 100%، ولی خب کمک میکنه نه بهتر. اینا شما اول بدونن مردم عزیز، ما واقعا اینم ساخت اینجا وظیفه ما بله نبوده. وزارت ورزش، اداره کلا وظیفه ایناست، اونا باید برن اونجا بسازن. خدای دنیا مالی هر روز اول که محبت کردم اومدیم با هم صحبت کردیم، گفتم واقعا میتونی ورزشگاه جویبار رو کامل کنی بکن، حتما یه ظرفیت به کشتی اضافه میشه و هر چی ساخته بشه مکان‌ها، به شرط اینکه درست ادارش کنیم. تو بهره برداری درست نکنیم بعداً به ما ضرر هم میزنه. هرچی این اماکن اضافه بشه ما بهره برداری میکنیم. ولی ما با اینکه کار ما نبوده ولی اینجا رو شروع کردیم با کمک بخش خصوصی. یا من تو گزارش مجمعمون عملکرد سالانمون گفتم خود فدراسیون کشتی بالا با کمک هیئتامون دستگاه مختلف 277 تا خانه کشتی تو 4 سال اضافه کردیم به ظرفیت کشتی ایران. جویبار هم یه پروژه ملیه، یه پروژه ملی ردیف باید داره، بعد گذاشته بشه. من مطمئنم آقای دنیا مالی میتونه این کار رو جمع بکنه. هر چی ساخته بشه به نفع ما حمایت میکنیم و استقبال میکنیم. یه صحنه تلخی ما از شما یادمونه، هنوز که هنوز اینو به اغراق میسازن، فیلم زیرگیریاتون رو بخوام ببینم بعد یه ذره فیلم رو اسلو کنن، قشنگ ببینن، لذت ببرن. ولی المپیک 2004 اصلا اون علیرضا دبیر، خودتونم یه مصاحبه داشتین گفتین من توفالم رفت اون المپیک اصطلاحا، مسئله کتفتون بود. آقای حسن یزدانی هم این مشکل خوردن، جراح ایشون یه صحبتی کردن و آقای دکتر شادگان که تو فیلا دکتر هستن گفتن آقا چرا تیپ نشده بود کتف آقای یزدانی؟ شما مثلا خودتون مثلا فیلم ها رو ما میدیدیم کامل این چسبای کینزیو رو زده بودین، ولی یه نقدی کرده بودن میگفتن آقا کتف آقای یزدانی چرا تیپ نکردن؟ خدمتتون از البته کنم اینم من که بگم خدمت مردم، یکی از بهترین جراحای ایران دکتر کیهانی به عنوان پزشک تیم کشتی همراه بودن. این سوالو به نظرم بعد خود حسن آقا بگه، ولی تا اونجایی که من میدونم خودش مایل نبود. یعنی بالاخره مثلا ما میشنیم مثلا قدیم میگفتن یه کشیگیری دستش درد میکرد، مثلا آقا تختی فشار نمیورد، الان بدتر فشار میدن. بدتر شده ثانیه یعنی شما این ورش رو 15. ببینی، شاید حسن نمیخواسته متوجه کنه مثلا هنوز دستش درد میکنه. و دسته که اینم به شما بگم من خودم تیپ میکردم دیگه کتفمو تو همون 2004. بله با من یه لحظه مرتضی نگاه کردم، علیف. بعد یه لحظه یه پاروکار منو گرفت، یه لحظه چون من قبلش هم لیدوکاین زدم، بله بلد نبودیم که بله. یه لیدوکاین زدیم سرش کنیم. یه دفعه نگاه کردم دیدم درد نمیکنه ولی ولی دیگه شونه اومده جلوی چشم که ترسیدم، برداشتم یه پاروکار به من زد، من نیم تیغ شدم. تیپ نگرش نداشت از تو ول کتف. این چی میخوام بله بگم، کتف از تو ول بود قشنگ، با اینکه بسته بودم قشنگ شونه اومد جلوی چشم. نمیدونم ببین من تخصص من نیست بگم واقعا تیپ جواب میده یا نمیده. حالا خیلی سر ما اونجا بحث داریم، مگه بخوام حرف بزنم خود دکترش هم دیگه نمیتونه حرفی بزنه، شاید اصلا دیگه والا الله اکبر. بذار بدید حرف نزنم، بذار بدید من سکوت کنم، باز فردا یه چیز میشه. فقط دوستانی که اظهار نظر میخوام بکنن خودشون میدونن من خیلی چیزا رو میدونم. حسن یزدانی تفلک تمام وجودشو واقعا گذاشت این بچه. آقای برزگر گفته بود اشتباه کرد که توش عمل کرد. نه نمیتونست. ببینید اینا رو مردم بدونن. من روزی که حسن آقا قبل اینکه عمل کنه صداش کردم میتونی عمل نکنی نکن، گفت خیلی درد دارم. کتف حسن از 3 جا خراب بود، از 3 جا خراب بود و نمیتونست، یعنی روز به روز کیفیت کارش میمد پایین. خیلی هم تلاش کرد
واقعا وقت گذاشت. الحمدلله نقره المپیک هم گرفته، شوخی نیست، کار بزرگی کرده و خدا خیرش بده. یادمون نره ما الان داریم زورمون رو میزنیم، با کمک دوستان و خودش دکتر خوب پیدا شده داریم کاراشو میکنیم که بره اونجا، ما زورمون رو میزنیم. یعنی ولی امیدواریم که مثل طاهاگل و جمالوف و آره اینا بعد بیاد. ببینید اونا رو کتف خراب کشتی نگرفتن، ولی من و حسن رو کتف خراب کشتی گرفتیم که نتونستیم من نتونستم برگردم، کتف دیگه بر نگشت. من بعد از اینکه تو ایران کتفمو خراب کردن قرار دوبار بود دیگه بریم پیش رفتم. جراح دیوید ترزگه تو فرانسه، من شنیدم. بله آقا دفعه سوم، دو بار سه بار، من سه بار عمل کردم دیگه، حتی اونا دست نمیزدن به کتف من، چون دکترها یه چیزی دارن که ما با کتف دست زده یا جایی که عمل بله شده خراب دست شد. نمیزنیم دیگه. و امیدوارم که به امید خدا کتف حسن برگرده عین من نشه، چون من تو 25 سالگیم شما رفتم پیش. کریرتون 6 سال بود، 1998 تا آره دیگه میگم من 2004. دیگه بعد خب من یه سال و نیمم رو کتفم کشتی، کتف بله. خراب کشتی این گرفتم. بوسانه رو آقا کاش نمیرفتیم. اشتباه کرد هموناست میگم، این اشتباهایی که خودم کردم و دوست ندارم بچه ها بکنن. یعنی اینقدر اون لحظه‌ای که من سر این بچه های داد میزنم، غر میزنم سرشون، اون موقع اذیت میشن، ولی من محکم وای میستم. که کاش اون موقعی که جلوی من محکم وای میستاد، محکم وای میستم. اون لحظه ناراحت میشن، مثل بچه‌ای که وقتی شما میری واسش واکسن بزنی گریه میکنه بابا بابا نزن، ولی شما میدونی واکسنه به نفعشه. بله. الان جریان من با این بچه‌ها اینه، بعدم میفهمن کاری که من میکنم به نفعشون بوده. یه صحبتی کرده بودیم که من از 58 اومدم 63 کیلو، آقای منصور برزگر گفت آقا نیا تو 58 مدال المپیک میگیریم. بعد گفتیم بعضیا دوستاشون رو میخواستن بیارن وزن پایین، ما رفتیم بالا. کی بودن آقا این بعضیا دوستاشون کی حالا ببین بودن؟ خیلی تو آه گذشته، نمیخوان آره چیز چون چی، چون صحبت هفته پیشتونه برای همون. نه حالا خیلی چون به اینقدر از این حرفا هم تو دل من هم تو دل بقیه است، از هر کی بخوایم بگیم. مهم اینه که آدم از این چیزا بگذره. ولی اون موقع یادمه یه جور طراحی شد من برم 63 که منصور خان نذاش، گفت وایسا تا سیدنی رو وایسا 58 که من مثلا سیدنی نزدیک 10 کیلو وزن کم کردم، بله خیلی 3 ماه اذیت قبلش شدم. فتق عمل میکنیم، باید چربی بله و لبنیات بله میخوردیم، سنگین شده بودم، سر این 10 68 تا کیلو شده اومدیم بودم. پایین. ولی خب اون موقع وزن کشی یه روز قبل بود. الان با این قانون جدید که صبح وزن کشیه، کسی که بیشتر از 2 کیلو 3 کیلو وزن کم بکنه، من میگم 2 کیلو وزن کم بکنه نمیتونه موفق بشه. موفق باشی. بعد واقعا بره توی وزنی که وزن کم نکنه موفق. بعد راحت هم کشتی میگیرن، به خدا اینه که وزن کم میکنن اشتباه میکنن. کماکان اینو داریم که مشکل بدنسازی رو ما داریم و تو بله بحث همیشه حالا هست، بدنسازی و وزن کم کردن و اینا همیشه هست. تیمای موفقن که با این دوتا، یعنی به نظر من راه آمریکا حلش چی الان یکی میتونه از به باشه نظر من مشکلات تیم آمریکا وزن کم کردن زیاد کشتیگیراش بوده. این تو این دوره تو این دوره؟ یکی از مشکلاتشون که تیمشون نتیجه نگرفت. این چیزی که بنده دیدم، اون که یه کوچولو کشتی گرفتم قدیم، تو قانون جدید که صبح وزن کشیه و من با آقای لالویچ هم صحبت کردم، الان 3 ساعت فاصله است. دنبال اینه که میگم دنبال اینیم که یه روزی ببریم وزن کشی بکنم برن رو دوشک. ببین تو این قانون جدید اصلا وزن کم کردن یه معنی نداره. یک دوم واقعا آدمی که وزن کم میکنه کیفیت کارش میاد پایین. آدمی که بخواد قهرمان جهان المپیک بشه میشه ولی بعد وزن رو کم میکنن دیگه سریع بیارن بالا. شما فکر کنم نمیاد. تو سیدنی گفتین 62 3 کیلو بودم من روز آخرش که دیگه 65 کیلو 65 64 کیلو 5 شد. کیلو بوده، ما 3 روز طول میکشید. بله بله بدن من خوب پر کرد. بله. خب الان فرق کرده، اون موقع 3 روز طول 3 روز میکشید، ما یه روز فاصله. وزن کشی میکردیم 3 روز. الان اینا صبح کشی میگیرن 2 ساعت 3 ساعت بعدش رو دوشکم. به نظرم وزن کم نکنن موفق ترن. شما به نگاه کن هر کدوم بچه ما وزن کم میکنن جواب نمیگیرن. یه سری جملاتی دارین میگن آقای دبیر با این صحبت ها خود به خود حاشیه رو میارن سمت خودشون، حالا ناخواسته. میخواستیم نظرتون راجع به این صحبت ها، مثلا این یارو لوپز کیه؟ خیلی ببینید نقد شد، گفتن آقا آقای دبیر خودش طلای المپیک رو گرفته با نه 1000 تا ببینید سختی. اولا که آقای لوپز قهرمان بزرگ، یک دوم من گفتم لوپز 42 ساله، نه لوپز 30 ساله 24 ساله 28 ساله. من تا صبح هم بگذره من نظرمو میدم. امین میرزاده میتونست اون کشتی رو ببره، امین میرزاده کشتی نگرفت. ولی یه صحنه قشنگ و
خلق کردن بچهای کشتی فرنگی، آقای سبا شریعتی که حالا تک و اونا دیگه نه، تنها اونا که کارهای بله اخلاقیه، اونا کارهای شست برد دیگه، یعنی میگم اون نه آقا شست. قهرمان نشدن رو تو دید مردم، حالا ببین نظر اون شخص خودمه، خوبه ولی طلا نمیشه که، هر چیز جای اون خودش. پهلوانیه رو نه ولی ببین هر چیز جای خودش، اون حرکت قهرمانی اخلاقی خیلی عالی، اصلا ما واسه این اومدیم، پیامبر میگه واسه چی اومدیم؟ واسه اخلاق اومدم، این جای خودش. ولی دلیل نمیشه که ما طلا رو از دست بدیم. شما 1960 روم آقا تختی اشتباهی میکنیم، میگه طلا دستم بود افتاد حریف ترک ورداشت، تختی آقای تختی به اون عظمتش میگه اشتباه کردم. امین میرزازاده تو اون کشتی نجنگید، میجنگید میباخت، من دلم نمیسوخت. ولی من هنوز قبول ندارم یه آدم 42 ساله میاد طلا میگیره، کشگیرای دیگه سطحشون پایین بوده. مثلا ایشون تو مثلا 66 کیلو 97 میشده 42 ساله بیاد طلا بگیره. اونا که کشتی گرفتن میدونن من چی میگم. 42 ساله. من آقای لوپز من اصلا شایستگی ایشون انکار نمیکنم، اشتباه نشه. کسی که 5 تا طلای المپیک میگیره حتما آدم بزرگیه. و یه صحبتی کردیم فرنگی اگه به حرف من گوش میداد موفق تر بود، کجا مثلا گوش ندادن؟ ببینید اولا که من تشکر بکنم از آقای رنگرز و تیمشون، همشون انصافا زحمت کشیدن. من فکر میکنم چرخه انتخابی تیم ملیمون رو باید مقدار، به حسن آقا هم گفتم، تو فرنگی خیلی زود نبندیم. ببین مثال بزنم باز بشه. انتخابی یه فرنگی همیشه کشتیگیری نه یه بحثی توش هست کشتیگیری از وقتی زمان ببین اولا قدیم. که همه باید انتخابی تیم ملی بگیرن. شما الان 5 سال جیغ کسی در نمیاد، بله. همه دارن انتخابی میگیرن. شما نمیگی آقا حق منو خوردن، همه مشخصه چرخه است میان تو انتخابی. ولی اینکه همه رو با هم بندازیم کشتی بگیرن، من حتما اینو قبول ندارم. 100%. عدالتی نیست. عدالت نیست که همه ماهی 45,000 تومان 50,000 تومان بگیرن. یکی بعد ماهی 5 میلیون بگیره، یکی 1 میلیون بگیره، یکی 40,000، یکی هم هیچی نگیره. به نظر من یه سری بعد تو مالیات تا 50-60% بدن حتی، چون داره پول در میره توی مملکت. پولم خوب بده، مالیات حق مردم رو بده. این یعنی عدالت. عدالت این نیست که فرق ما با سرمایه‌داری و کمونیستی فرقش اینه دیگه. ما اسلام چه خودشو داره، عدالت تعریف خودشو داره. پس کسی تو انتخابی تیم ملی هم باید عدالت رعایت بشه. این که میگم چرخه تیم ملی زود تو فرنگی نباید بسته بشه، بعضی جا واسه بعضی آدما مثل هادی ساروی شما انتخابیشو زودتر بذارید جمع بشه، فرصت داره بهتر کار کنه، ولی بعد انتخابیشو بگیره. ما تو 120 چرخ انتخابی تیم آقای میرزازاده انتخابی اومد گرفت، ولی ای کاش ما انتخابیشو میذاشتیم مثلا 2 ماه قبل از المپیک بسته میشد، به نفهمیدیم میرزازاده بود. گفتم به شما تو کشتی یا تو ورزش رقیب حریف رو میکشونه، رقیب باعث میشه آدم بره جلوتر. اینجوری بگم بهتره که بگم ای کاش گوش میدادن. منظور اینه تو بعضی از چرخ انتخاب یا مثلا بحث چرخه است دیگه. ایشالا امسال حواسمون باید بهتر باشه. خود این چرخه‌ای که ما نوشتیم، خود بچهای فرنگی آزاد دارن مینویسن، اینو کامل با هم باید فرق کنه. مدل تیم ملی آزاد با فرنگی، نه اینکه بگم، باز تاکید میکنم هیچ کی بدون انتخابی نمیشه بره مسابقات جهانی یا المپیک، هم باید کشتی مثلا بگیرن. آقا تیلور اگه خیلی به انتخابش فوکوس نمی‌کردن، حالا یه فرصه‌ای براش میذاشتن که بتونه بیاد المپیک، به نظرتون از اون ورزشکار دیگه ببینید الان من همینم به موفق‌تر شما نبود؟ بگم. من چرا میگم انتخابی تیم ملی؟ من یه جا اینو حرف رو زدم، باور دارم انتخابی تیم ملی ما از انتخابی تیم ملی امریکا هم بهتره. ببین تیلور 6 تا 7 تا مدال داره، من نمیدونم چند تا داره. قهرمان جام المپیک تو یه ساعت اومد از دست داد. این اتفاق خوبی نیست. شما به تیلور 2 ماه وقت زمان میدادی. الان ما مثلا ما یه قهرمان مثلا المپیک ما وقتی بیاد ببازه، آقای 2 بار گرامی مثلا مثلا 2 بار بهش وقت دادیم، بله. یکی 2 بار بهش وقت دادیم. سعید نه اسماعیلی. تو یه روانه ببینید، نه 2 بار کشتی یه اشتباه. مسابقه جدا رفت، بعدش همینو اومد میخوام اینور. بگم. ببین شما شاید اون روز اون نبوده. سعید اسماعیلی اومد ثابت کرد که نه خوبه. رضا گرایی هم کشتیگیر بزرگی، ما فقط خواستیم متوجه بشیم تو 67 نمیتونه وزن کم کنه. یادتونه به شما گفتم تو قانون جدید بله نمیشه بحث وزن کم کم کرد. کردم. ببینید تیلور اومد تو یه ساعت 2 بار باخت رفت. ولی اگه شاید آمریکا اینو یه فرصت 2 ماهه به این میداد، 2 ماه میداد، شاید یه روز دیگه روزش بود. ما الان اومدیم این کارو کردیم. شما یه قهرمان رو بزرگت میاد تو یه روز، روزش نیست به بازه بره، نه بعد فرصت بدی بهش.
از اون برم به اونم باید فرصت. اون عدالتی که به شما گفتم بله. چه زمان کجا و کی اینا رو کشتی بندازی خیلی مهمه، بتونه اون کارایی که بهترین داشتیم اونجا رو نتیجه. میگم ای کاش ما مثلا تو این رعایت کرده بودیم. یه سوال المپیکی ولی منهای کشتی بپرسیم ازتون. خانم مبینا نعمتزاده نفر سوم المپیک شدن تو رشته تکواندو، درخواست کرده بودن که برن رشته پزشکی تحصیل کنن. خیلی نقد شد بهشون که آقا مثلا قهرمان المپیک چرا باید فکر کنه که تو جامعه پزشکی میتونه موفق باشه، یا مثلا مدال المپیک چی کم داره که بریم سمت پزشکی. شما خودتون هم فکر کنم زمان آقای خاتمی یه کمکی شد بهتون که برای تحصیلتون راجع به این صحبت کنین، مثلا منطقی همچین درخواستی؟ چون یه بارم گفته بودیم من یکی از بزرگترین اشکالام این درس خوندنم بود که از اون ورزش قهرمانی میذاره زمان اونو کم کرد. الان دو سه تا ماشاءالله 4 5 تا سوال میکنی بعدم بذار پس من کامل توضیح بدم، بعد یه دفعه میبری یه جای دیگه نه. مسیر رو. ببینید اولا در مورد اون چیزی که من از آقای خاتمی خواستم که واقعا از ایشون هم تشکر میکنم بابت اون موقع، خواستم ادامه تحصیل بدم تا مقطع دکترا که بعد قانون شد خدا رو شکر. بله. یعنی من اون موقع هم نیومدم بگم به من پول بدید، ماشین بدید، خونه بدید، گفتم درس میخوام بخونم و اثرگذار بود. الان اثرش رو دارید میبینید. بچهای ما اکثرا ماشاءالله رفتن دکتر شدن، تا دکترا واسه ورزشکارا الحمدلله قانون شد. یعنی قانون شد هم تو مجلس هم هیئت دولت قانونش کردن که راه واسه من باز شد. این یه نکته. نکته دوم در مورد قهرمان خوب تکواندومون، به نظرم این فرصت رو بهش بدن اتفاق بدی نیست. مهم اینه که درس بخونه. ببینید حالا باز از حرف ما چیزی در نیارن، یه بحث اینو دقت کنید خواهش، یه بحث داریم مدرک گرفتن، یه بحث داریم درس خوندن. کدوم شما میگیم؟ من گفتم یه کاش من نمیرفتم درس بخونم نه مدرک. آدمی که میخواد ببین الان خیلی واقعا مدرک دارن بلدن، خب با هم راحت صحبت کنیم. نه دیگه مسلما هممون میدونیم مدرک دارن، واسه ایشون باز کنم بره درس بخونه خوبه. میتونه آقا یه ببینید بچه این یه المپیکی مونده، بره ببین ایشی درس نه بخونه مدرک به از نگیره؟ من میپرسید، من میگم اگه فرصت رو بهش بدیم خوبه. تو دانشگاه باید سخت گرفت که کارو یاد بگیره. گرفت اگر کارو یاد نگیره، ما کلماتی که بعضی موقع من میگم باشد من بعد اون موقع بازش کنم، نمیگم رد میشم. بله. درس خوندن یاد گرفتن با مدرک گرفتن خیلی فرق داره، خیلی فرق داره. شما موافق اینی که این ورزشکار بره به نظر یاد من بگیره؟ امکانش رو بهش بدن خوبه، به شرطی که بره یاد بگیره، مثل اون دکتری که یاد گرفته، مثل اون دندون پزشکی که الان تاپ شده. اون دندون پزشکی که تاپه تو کار خودش یه مبیناست، تو کار خودش یه حادیثاییه. اگه مثل اونا میشه خوبه، ولی ما امکان رو ازش نگیریم. ببینید بالاخره این قهرمان اومده زندگیشو گذاشته، دوست داشته بره اونجا، نرسیده. امکانش رو بشین ولی بهش سخت بگیریم، دکتر الکی نشه، دکتر واقعی بشه. این به نظر من خوب اگه این اتفاق بیفته. بله. و حالا پیرو سوالای تکواندومون، خانم کیمیا علیزاده هم فکر کنم دیدین تو المپیک فیلما، شاید خیلی صحنه عجیب غریبی بود برای همه. آقای علیرضا حیدری من ازش مصاحبه گرفتم، گفت من دلم برای مظلومیتش سوخت. شما نظرتون چیه راجع به ایشون و حالا ورزشکارایی که دیگه به یه نتیجه میرسن که از کشور برن و حالا یه جای دیگه مسابقه بدن؟ ببینید خانم کیمیا علیزاده موقع من کمیته المپیک بودم، میتونم نوجوانان چون مسئول بخش آرژانتین بود. ورزشکاران کمیته المپیک آره بودن. آرژانتین مسابقه بود. از همون موقعش استعداد بود. خانم کیمیا علیزاده فرزند این ملته، بچه این مملکته. هر جام باشه هم خودش هم ما بهش افتخار میکنیم، به ایرانی بودنش، به خودش. و من خیلی با این مثلا خیلی جا الکی شلوغ میکنیم، خیلی جا مثلا اینجوری اونجوری، به نظرم خیلی نباید شلوغ کنیم. تصمیمش رو گرفته و مطمئن باشید قلبش واسه مملکتشه، وجودش واسه مملکتشه، تصمیمش رو گرفته. من خیلی آدم، حالا بگم خیلی من منطقی برخورد میکنم با این موضوعات. چون ببینید من خودم رو بگم، شاید از کمکاری من و امثال من بوده رفته. من بیشتر بخوام بندازم تقصیر اون، خودم اول مقصر میدونم، خودم به کسی هم نمیگم. من باید زندگی قهرمانامو یه جور بذارم که بچه ها باشن.
ولی کنم برمیگرده به اون حرفی که زدین شما درک ورزش قهرمانی ندارین به اون من نه ببین، دوستتون. من اسم کسی نمیخوام، خودمو دارم میگم. نه، من بله. خودمو میگم. من امیدوارم که دخترم بگم، خواهر عزیزم کیمیا علیزاده بیاد مملکت بره بدون فرزند این ملته. همه دوستش دارن، همه دوستش دارن و هیچی از ارزشاش واسه ما کم نمیکنه. ناموس ماست، دختر ماست، خواهر ماست و من به شخصه بهش افتخار میکنم، بهش افتخار میکنم. بعد نذاریم، ببینید انقدر بعد ما باشه. مقام معظم رهبری یه حرف قشنگی زد، خیلی حرفشون حکیمانه بود. گفت واسه این بچه ها پدری کنید. خیلی حرف بزرگیه. ما باید واسه امثال کیمیا علیزاده پدری کنیم و حتما این پدری یه جا بچه‌شو دعوا میکنه، یه جا ناز میکنه، یه جا بالا، یه جا پایین. و من خیلی دوست دارم که کیمیا خانم تو ایران ببینم. اونجا هم نشد، یعنی ما چون تو دهکده نبودیم خیلی دوست داشتم ببینمش، حالشو بپرسم، خدا قوت بهش بگم، خسته نباشید بهش بگم. انشالله که هر جا هست موفق باشه. هر موقع هم خواست، مثل خیلی‌ها که خارج از کشورن دارن زندگی میکنن، به نظرم راحت میتونه بیاد بره، هیچ منعی هم نداره. پیرو سالهای المپیکیمون اون صحنه امیرحسین زارو و عریف گرجستانیش خیلی همه ناراحت شدیم بعد اون شکست امیرحسین تو فینال. شما تو بک استیج بودین به عنوان علیرضا دبیر قهرمان المپیک ورزشگاه. سوال خودتون اونجا چه حالی داشتید؟ چیکار کرده بود طرف؟ همین که طرف اگه اومد بالا سرش. ببینید چیزی که عوض داره گله نداره. آره یه بار کرده ولی دیگه این خیلی نه آتیشی ببینید، تر بود. من میگم دیدگاه من ذره متفاوته دیگه. این کار رو همه رو این امیر محمد بگم خدا چیکارش نکنه، همه رو امیر محمد در میاره یزدانی، همه ادا اطفالای اونه به اینا یاد میده. من خیلی امیر حسینم یه بار گفتم، یه بار تاهار آورد، گفتم امیر حسین قبلش چیز نکنی، خوشحالی نکنی. به نظرم بهترین خوشحالی کردن شکر خداست. یه درسی هم به جوونا میده. بقیه‌اش هم خوبه از نظر من. شما مثلا دوران کشتی خود من نگاه کنید مشخصه خوشحالیام. اینا فیگورای قهرمانیه و اینا. گنا اون پتراشولی خیلی پسر خوبیه. یعنی اولین نفر اونجا اومد منو بغل کرد، باز اون پایین بودم، فرداش هم نشستیم حالا با هم صحبت کردن با خود امیرحسین. اینا پوزای الکی رو دوشکیه و اینا هم با هم رفیقن، خیلی با هم رفیقن. امیرحسین نباید این کارا بکنه، خودش میدونه من دوست ندارم، من خیلی این کارا رو دوست نگاهتون خیلی ندارم. منطقیه بیشتر احساسی و من اینا. واقعا ببینید این چیز ورزش دیگه، طرف ضربان داره 240 میزنه. بله. اون شما ورزش کردی خودت میفهمی من چی میگم. ضربان داره 240 میزنه، بدن لاکتیک خالیه، عقل کار نمیکنه، سخته. مثلا چه توقع اون لحظه میتونی از طرف داشته باشی؟ باید 10 سال 15 سال زحمت کشیده، طلا گرفته، یه کاری میخواد بکنه دیگه. اگه کنترلش بکنی همون نفسه، میگم قشنگه. چرا من سایتی فو دوست دارم؟ شما نگاه کن، قهرمان میشد انگار نه انگار، آدم لذت میبرد. میگم بعد برسی به اونجا دیگه، بعد به اون صحنه رو ببینی بعد به بعد اون درکه برسی. مثلا آقا اون لحظه اون 30 ثانیه پایانی حسن یزدانی، خیلی ها گفتن این حکم جوون ایرانیه که هرچی تقلا میکنه نمیرسه، فینال میخواست همین. بره. بله بله. ببینید حسن آقا، حس و حالتون ها نه مثلا به عنوان رئیس فدراسیون نه اصلا. اولا که بدونید شما موقعی که حسن پارسال تو اردو جهانی 2023 ضرب خورد، اولین نفر من فهمیدم ضرب خورده. خود پژمان متوجه نشده بود سر تمرین که سرمربی بود. من یک دو جلسه اومدم تمرین دیدم، به پژمان گفتم این کتفش درد میکنه، گفت نه. گفتم این کتفش درد میکنه قبل از جهانی. اصلا گفت وارد کتفم درد میکنه. از کجا ما تو جون معلومه تو دستتو درگیر نمیکنی که جهانی اومد با دست خراب جلوی تیلور کشید، تیلور کتف کشی. پاره بود. با همون کتفم رفت بازی آسیایی، چون فاصله هم کم بود، 7 10 روز بود و بلا فاصله هم عمل کرد. تو این مدت هم خیلی تو اردو مراقب بودیم، خیلی مراقب بودیم. حسن یه بچه یه پوان میده هرسی میشه، میخواد مثلا 10 تا بگیره، تا یه پوان میداد من خودم میدویدم آرومش کردن یا مربیای دیگه. و شما این بچه ها وقتی میرن رو دوشک قبل از اینکه برن، به خدا من با اینا گرم میکنم.
با اینا نه که گرم کنم تو، یعنی بله حس متوجه رو دارم، با اینا صحبتتون هستم. گرم میکنم، با اینا رو دوشک میرم، با اینا میام سرد میکنم، با اینا وزن کم میکنم، با گفتین تک همه چی تو اون تکشون، بک استیج با است. تک تک اینا. بعد 11 تام. من آدم بی غیرتی نیستم، دورش. من واقعا با اینا زندگی میکنم، درکش تو همه چی که به خاطر این یه بلایی سرشون یه اتفاقی میفته داغون میشم. من همیشه گفتم تو توکیو حسن تو 15 ثانیه آخر باخت، واقعا درجا نصف ریشه من سفید شد. خب اول مدال طلای تیم منه، اول مدال طلا دست من میره، من تیمی نگاه میکنم. شما مدال طلا دست 15 ثانیه از دست میره. یا امسال تو پاریس اصلا من 1% فکر نمی‌کردم حسن به بازه، 1% گفتین نباختن یه دقیقه نظر اون من. کتفه بعد. یه دقیقه و نیم حسن مردم هم باخت. بیشتر از این ناراحت شدن، میگفتن کاش سالم بود و میباخت. اون صحنه یه که دقیقه و دسته نیم. نیاد نه واقعا. شما یه دقیقه و نیم اگه حسن وقت داشت 10-0 میکرد، نمیگم بله 2-0. 100%. به حسن من قبل از کشی یه حرف زدم. خب بالاخره ما قبلش با هم صحبت می‌کردیم چیزی کشی بودم. حسن کشی خودتو بگیر، همین حسن یزدانی باش. حسن تو اون کشی بعد حسن یزدانی، مثلا ما تو کشی قبل مثلا میگفتیم اینجا اینجوری مثلا پا رو اینجوری کن یا مثلا این کارو، ولی با این کشی بعد خودش بود. همون شانس هم همون در 15 ثانیه اول این اتفاق افتاد. بله. و من اون پایین نشسته بودم، نشستم رو صندلی. یعنی اون چیزی که خدا به آدم میده رحمته، اون چیزی که به آدم نمیده حکمته. حکمت. فقط گفتم خدایا حکمت چیه؟ حکمت چیه؟ من میدونم بخوام که میتونست طلا بگیره. حکمت تو چیه؟ من راضیم به رضای تو. نشد اون معجزه رو دوباره ببینیم. ببین بالاخره حسن یزدانی 3 تا طلای المپیک میتونست بگیره، هم تو توکیو میتونست طلا بگیره، همینجا واقعا جفتش هم با شایبه. اینجا که اصلا ضرب خورد، اونجا یه اشتباه 15 ثانیه. ر- حیف باشه واقعا، امیدواریم دوباره برگرده ما داریم دوباره. زورمون رو میزنیم، ولی باز الان ولی بگم گفتن 2 سال دیگه نه. بهترین ببینید من باز حالتشه. الان من یه حرفی رو جلو میگم چرا گفتی. خیلی سخته کتف، عمل کتف خیلی سخته. 6 ساعت جراحش میگفت این عمل قبلی میگفت زمان برده. حتما این دفعه بیشتر میشه، چون یه جا این رو کتف خراب عمل کرده، کشتی هم گرفته. من موقعی که کتفمو عمل کردم انقدر مفصل سوخته در آوردن از کتفم، انقدر کورتون زده بودم. الان مثلا من نشون بدم، ببخشید دوستان، این دست من اگه دست چپ من تا اینجا بیاد، دست راستم بیشتر نمیاد پایین. این دست چپ من تا اینجا بره عقب، این از این بیشتر نمیره، انقدر تکون میخوره دست من. 20 سال گذشته، بله هولوش 20 20 سال سال گذشته این گذشته. دست منه. خوب نشده هنوزم. من خیلی جا بچه‌مو نمیتونستم بغل کنم، خیلی کارا رو نمیتونم با این دستم بکنم. 25 سال، حالا حسن که 30 سالش، من 25 سالم بود رفتم. بعد کسی حال منو نپرسید، دستم تو جیب خودم بود، سجاره رفتم عمل کردم. الان چرا من نفر 4 تیم ملیمون حواسم هست؟ بچهای نفر 4 تیم ملیمونم میبرم بیمارستان خصوصی عمل میکنم. میخوام به بقیه یاد بدم شما با قهرماناتون این کارو نکنید. من بخوام حرف بزنم خیلی حرف دارم، حرف نمیزنم. من یاد گرفتم فقط کار بکنم، هیچی هم نمیگم. بخوام این حرفو بزنم خیلی حرف دارم بزنم. ولی بگذاریم. دردناک بود آقا این کتفت. منم شنیده بودم یکی از دوستای ما، حالا از بچهای خبرنگار، حسین آقای جمشیدی، به من میگفت واقعا کتفشو نمیتونه بیاره بالا، دست نه من راستشو. بهتون نشون دادم دیگه. من همینا نمیتونم خیلی سال بگیرم دستم آویزون بکنم. 3 بار عمل کردم جواب نداد. من در مورد کتف یارو بنده خدا تو متخصص نیستی. اتفاقا من سرم اومده تو من میتونم نظر بدم. من سرم اومده، من داغون شدم، 3 بار عمل کردم، 20 ساله دارم میکشم. ولی آقا یه کنفرانس مطبوعاتی قبل المپیک داشتیم، ما اومده بودیم، واقعا یه حرفی زدین اونجا، گفتیم بار نذارین رو این تیم. فکر کنم فرنگی چون اون بار نبود روش، خیلی تونست راحت‌تر و این موفقیت رو خیلی راحت‌تر کسب ببین کنه. دلایل موفقیت فرنگی چند تا چیزه. اولا به بدنش که نظر گفته بودین از آزاد آماده تر بود. واقعا بدناشون بهتر بود، اصلا مشخص. ما یه فیلمی هم گذاشتیم آقا، 4 میلیون ویو خورد دم این دریاچه آزادی، بچه ها از این تپه ها میرفتن بالا، چقدر مردم اومدن آقا این چه تمرینیه. ولی بعدش که اون نتایج اومد، اون فیلم رو گذاشتیم، گفتیم آقا این یکی بدناشون، من خود آقای رنگرز میدونه، مثلا ما تمرینای فرنگی بخوام من روز آخر دیگه ازشون واقعا خواهش کردم تو 15 16 روز آخر 4 روز استراحت به بچه‌ها، نه 4 روز پشت سر هم،
تو 15-16 رو تو این فواصل ازشون خواهش کردم آقا 4 روز بین استراحت بدید که بدن بکشه بیاد بالا، که من ممنونم از ایشون. آقای دکتر میرزایی محبت کردن، حرف ما رو یه مقدار علمی ترش کردن و بردن انجام دادن. بدنها کشید بالا، بدنها بهتر بود، بدنسازیشون نسبت به آزاد واقعا بهتر بود. و فرنگی 2 تا طلا گرفتیم، برن دوستان ببینن. کسی میخواد قهرمان رو، به نظر من قهرمان المپیک بشه تو فرنگی، بعد خاکش خوب باشه. اول سعید اسماعیلی، هادی ساروی چرا ارمنیه رو برد؟ این دفعه خاک پل نرفت، خاکشون خوب بود. ما تو آزاد، حالا حسن که کنار ضرب خورد، امیرحسین هزارالرحمن تو خاک یک پوان دادن. یه واژه اینستاگرامی هم بود میگفتن رحمان زود خوشحالی کرد. نه رحمان این چیزا نه. رحمان دو تا به نظر من 2 تا ایراد دارم میگم. یکی خاکشون بود، دوم پا نگرفتن. کشتیگیر آزاد پا نگیره بهش طلای المپیک نمیدن. ما ایرانی‌ها اون طلا نمیدن، باید پا بگیریم یه و جا هم راجع به خوبم خاک آمریکایی‌ها کنیم. گفته بودیم ما اگه پا بگیریم میتونیم ببریم اصلا آمریکایی‌ها. ما با زیرگیریمون، حالا میگم پا، ما با زیرگیری موفقیم. یک. دوم رحمان روز دوم بدنش تو وزن کم کردنه خالی کرد، یعنی جمع نشد بدنش. یعنی 5 صبح بود که من اومدم پایین، نداشتم میرفتن برن واسه وزن کشی، 400 گرم زیر وزن بود. خوب نیست، یعنی هر چی خورد بدنه پر نکرد. امیرحسین هم باختش. ببین اول که خودشون مقصرن، ما همه مقصریم. همه وقتی نفر میبازه خیلی دلایل دخیله به نظر من. نباید بندازیم گردن یه نفر هی بگیم فقط حتما مربی هم دخیله، حتما خود کشتیگیر هم دخیله. داورم کشتی با امیرحسین شیطنت کرد. اونایی که کشتیگیرن میفهمن من چی میگم. داور آذربایجانی تو کار ما گذاشت، سر اینکه روز قبلش تو فرنگی 1-2 روز قبلش کشتی 67 آذربایجان با اوکراین مشکل، داور وسط ایرانی بود. اون تفکرش این بود که چون گفت، پیام داد به من که چرا مثلا کشتیگیر داور شما اونجا اینجوری کرد، شما این همه زمان کشتیگیر همه رو میتونست پوان اخطار بده و خیلی جاهای دیگه. بگذاریم. ولی خب امیرحسین بعد یه جوری، من به همه بچه‌ها میگم آقا یه جوری کشتی بگید داور کاری نتونه بکنه، انقدر باید زحمت بکشی، انقدر باید یه طرف نگی، یه طرفه نگی به دهیچ کنی، یکیچ ببر گردن کلوف ببر، اون کشتی خودتون مقتدرانه تری ببر. برنت ببین کشتی ما، آرنج میزد همون کشتی بعد منو با آقای دیسکالیفی برانز میشد. رو 6 بار بردن نگاه کردن. هر دفعه نگاه کردن کشتی یه پوان بیشتر به نفع من شد. 6-4 هم بردین آخر. یعنی میخوام هی از اون کم کردم، پوانای من رفت بالا تو هی تجدید نظری که میکردن. حالا دیگه خیره، ولی ما باید زحمت بکشیم، به این باور دارم. یه سری اسامی، یه سری لحظه ها رو آماده کردیم ازتون بپرسیم، اینو کلا به عنوان اون علیرضا دبیر ورزشکاره جواب بدین. اصلا اون رئیس هر چی به فدراسیون ذهنم بیاد میگم. بله، خوبه؟ سانسور نکنی. چشم. آقای عباس جدیدی به نظر من یکی از بهترین کشتیگیرهای زمانه خودش بود. یه یکی از بهترین سنگی وزنهای تاریخ ایران. صحبتی هم کرده بودن، گفته بودن میتونستیم بیشتر طلا بگیریم. راست میگه، میتونستیم بگیریم. ما هر 3 تا بچه‌مون شانس طلا داشتن، 3 تاشون باختن. حالا حسن که اصلا شاید این ربطی به اون فشارا نداره. یه بار نه گفتیم ما 11 نفریم، یه جور نه میگم باید با 12 تا مدال نه برگردیم. ما هر 3 تاشون شانس طلا بودن، میتونستن طلا بگیرن، هر 3 تا نقره شدن. باز حسن که اصلا اتفاق نه، من چون به اتفاق خیلی اعتقاد ندارم، جا دستش خراب نبود اونجوری نمیشد، اصلا فاصله نجومی بود. شما گفتین من خیلی سفت و سخت پرسپولیسی بودم، یه چند سالی هم میگفتین حتی یه بازیش هم از دست نمیدادم. نظرتون راجع به کریر فوتبالیش میپرسیم. علی کریمی فوتبالیست خوبی بود، ایشون خیلی به من بی احترامی کرده، ولی من همیشه به ایشون احترام میذارم، همیشه بهش احترام میذارم و دوست دارم علی کریمی هم یه روزی واقعا بیاد. علی کریمی هم برادر ماست، امکانش بچه. هست آقا مثلا علی آره کریمی کیمیا علیزاده؟ چرا نیاد؟ به نظر من چرا نیاد؟ من خودم رو به شما بگم، من اولا گل بی عیب خداست. من خودم 1000 تا اشتباه تو زندگیم داشتم، خدا اگه 100 تا رول عیوبیشو برداره، من کف خیابون پهنم به خدا، فیلمم بازی نمیکنم، خودم که میدونم چی کار هستنم. جز یه مورد از هیچ جای خودم ناراحت نیستم، جز یه مورد که با پولادگر بود،
هر جا بوده. من البته اونو از علیرضا حیدری پرسیدم، دقیقا یادمه 2 سال پیش 3 سال پیش مسابقه فیتنس بود، گفتم آقا دعوای آقای دبیر و پولادگر دیدین؟ گفت آقا چیزی برای خودش خواست مگه؟ برای کشتی داشت نه میگفت. من روشم خوب نبود، همیشه اینو گفتم، و اینا بقیهش همه ساختگیه. همون که گفتم رسانه مهمه، یه ذره دوستان عمیق شن دستشون میاد. مکالمه تلفنیتون هم پخش شد، کدوم؟ تو همون جلسه چیز بودجه ما رو کم خب کردن. من این سوال از شما بکنم، شما با رفیقای خوبت، بله. با رفیقات ادبیاتت مثل پشت نه تلویزیونه؟ نه 100%. شوخی داری میگی 100%. میخندی. خب بله. میخوام بگم اون رسانه که میاد اونجوری میذاره پخش میکنه کار خوبی نیست. نمیگم حالا اونام از قصد نبوده ها، ما هممون بالاخره چیزای شوخی داریم. بله. آدمی که همش که نمیشه با رفیقت هم بشینی خشک باشی، نمیدونم بیرون هم اینجوری باشی. گفتم کلا من حق با من بود اون روز که نباید بودجه کشی رو صفر میکردن. من روشم رو قبول ندارم. به تو هم چند روز پیشم قبل اینکه آقای پولادگری برن زنگ زدم بهش، حرم امام رضا بود، گفتم ما رو دعا کن از اون موفقیت کردم. خدا ستار اون به عیبای منو مشخص نمیکنه. چرا فکر میکنه حالا علی کریم بچه ماست، برادر ماست. خدا شده من دوست دارم صبح بیاد توی این مملکت. یه جاهایی یه آدمایی هم شاید با علی خوب برخورد نکردن. سر بودم انتخابات فوتبالش. نه ببینید خب اصلا علی نباید واسه رئیس فدراسیون میومد. ببین حرف من همینه دیگه، وقتی شما نمیاری جای خودش ازش استفاده بکنی فنی، گرفتین چی میخوام بگم؟ بعد خب اینجوری میاد خرابش نباید بکنیم. نمیخوام برم وارد اینه، ولی به شما ایست بگم، باز دارم میگم علی کریمی با اینکه رفیق منه، ببینید شاید من تو رفاقت ازش کم توقعیم شد این حرفا رو به من زده، گرفتین چی ولی من خیلی واسش احترام قائلم، خیلی، و دوست دارم بیاد توی مملکت، دوست دارم بیاد، هیچ کی هم کاریش نداره، بیاد زندگیشو بکنه. به نظر من حالا 4 تا حرفم زده دیگه. راجع به علی کریمی گفتین، راجع به آشتی آقای نکونام و خطیر هم بگیم که پارسال شما کارش انجام دادین. خیلی گفتن کاش پیشکسوتای فوتبال این کارا انجام میدادن، شما زحمت کشیدین و دیدین نپایید جدا هم شدن. من واقعا نه استقلال واسم خیلی بگم مهم بود، نه پرسپولیس مهمه ها. بله بله. من اون بچهای کف خیابون، چون من دهه 60 خودم رو یادم میاد، به من تمام زندگیم فوتبال بود. پدرتون من خدا مثلا رحمتشون کنه مربی آره فوتبال من مثلا بودن. ناصر محمدخانی بچه محل ما بود، بابای خدا بیامرز ما میومد تمرین، من خودم اینجوری میمالیدم به ناصر محمدخانی عرقش به من بخوره، گفتم من فوتبالیست خوبی بشم. مثلا من تا کجا مثلا اینجوری پرسپولیسی بودم. وقتی یه موضوعی توی اصطلاح پرسپولیسی شد، ما کف خیابون با هم دعوا میکردیم تو کوچه. من اون بچه‌هایی که تو کوچه خیابون دعوا میکردن رو میدیدم، از اختلاف اینا بچه تماشاچی‌ها اذیت میشه. من به خاطر اونا این کارو کردم، مثلا به من ربطی نداشت، ولی برای یه وقتی با این آقا رفیقم، با اینم رفیقم، صدا کردیم یه چایی با هم خوردیم، ولی خب متاسفانه ادامه دار بود دیگه، نمیشدن با هم کار بکنن. شما اهل نماز و روزه و اینا هم هستی. ما بدنساز تیم ملی کشتی پرسیدیم، گفت سال 2002 هم ما همین کرکتر آقای دبیر رو میدیدیم. به نظرتون ربنا آقای شجریان جایگزین شد؟ چون قبل افطار معمولا تلویزیون پخش میکرد، یه حال و هوایی اصلا اون سفره افطاره خیلی قشنگتر میشد. ببین به نظرم آقای شجریان اولا خدا رحمتش کنه، من میگم حتما یه کار خوبی پیش خدا کرده، یه خدا اون توفیق رو بهش داده. یا مثلا مثل آمدم شاه پناهم بده، یا مثل اذان مؤذن زاده، یا خیلی هر کی یه اثری گذاشته دیگه، اون کار خداست. آخرش آقا بد تموم میشه. یعنی همین آقای شجریان، استاد شجریان خیلی میشد قشنگتر از ایشون. من کلا یه چیز به شما مثلا خود علیرضا دبیر همچنین، اون قسمت آخر کرکتر ورزشی، کریر ورزشیشون خیلی میتونست قشنگتر باشه. نه واسه کی؟ اونایی که باش برخورد میکنن یا خودش؟ برای خود اون شخص. میدونین من کلا به شما بگم اینو دقت کنید، دید آدما به زندگی خیلی مهمه. دید آدما به زندگی مهمه. تو دوست داری مردم تاییدت کنن یا خدا؟ اینو تصمیم بگیر. به یه سری اینو دقت کنید شما، یه چیزی میگن رضایت مردم رضایت خدا رو داره، نه لزوما. شاید مردم به جا بگن برو تو این کارو بکن، خدا راضی نباشه. گرفتین چی میگم؟
ولی رضایت خدا حتما رضایت مردم رو داره. شاید اون لحظه نداشته باشه ولی حتما داره رضایت خدا. تو اگه میخوای به مردمم خدمت کنی بکن، ولی واسه رضایت خدا. خواننده مورد علاقتون کسی هستش؟ حالا اون موقع، الانم نیست، اون موقع که گفتیم برند باز بودم. نه برندبازی هنوزم که دوست دارم، نمیگم دوست ندارم، ولی واقعا میگه الان هیچ ساده چی ساده نیست. پوشم، همه چی دیدم تهی سادگی، موقع برند باز نه بودم. دوست دارم به من دیگه، هر چی باشیم گونی هم باشه الحمدلله میپوشیم به ما میاد. بهتون خدمتتون عرض کنم که ببین من واقعا این که بگم یه نفر رو دوست دارم، نه، من با اون آهنگه حال میکنم. مثلا این شخصیت که بگم زیاد. من مثلا فلان مداحو دوست دارم یا فلان خواننده رو دوست دارم، نه. اون مثلا میگم مثلا تو هم یه آهنگ از آقای علی مردانی، یه آهنگ خونده بی‌نظیره، اصلا حس میکنم این آهنگ گوش میدم میرم. پاپ سنتی تو چه فضایی آقا؟ از این آهنگ آروماست، ببین من تنده. آهنگ صدا کلفته یه ریتم خاصی دوست دارم. گرفتین چی قتل میخوام آقا تا حالا بگم؟ گوش دادین؟ نه قدیم مثلا 4 سال پیش، 5 سال اصلا نه، پیش. واقعا نه، گوش ندادم. فقط دیدمش دیدمش. این حاشیه‌ای هم که داره ایشالا که همیشه عاقبت به خیر بشه ایشالا. برگشتیشونم. الحمدلله بیا خب برگشته مملکتشه، چرا ولی الان برنگرده؟ زندان آقا. ایشالا درست بشه. من نمیدونم. ببین من این به شما بگم، وقتی خدا آدم رو ببخشه ما کیم؟ آها، خلق خدا مهم نیست. وقتی خدا ببخشه ما کیم؟ من میگم بابا خلافم کرده، اگه حق الناس بوده ایشالا ببخشنش، حق الله بوده خدا خدا میبخشه، میبخشه. اگه حق حکومت بوده ایشالا حکومت سریع ولش کنه. بابا الان مثلا اینا که خارج از کشورن، خدا شد من دوست دارم همشون بیام، هیچ خطری آقای نیستن. معین گفته دوست دارم بابا خب بیاد برگردم. چه اتفاقی میفته؟ خب بیاد آقای معین بیاد ایران، خب بیاد چه اتفاقی واقعا میفته؟ اتفاق نه خوب نه، میفته. به خدا خوبه. بله. اینا ببین اینا مملکتشونه، مملکتشونه و اینا واسه ما فرصتن. ما همه چون نباید تهدید ببینیم. من نظرمه، شاید من نظر اشتباه شخص میکنم، علیرضا دبیر. ولی اینکه بگم مثلا تو ماشین میشینم موسیقی گوش میدم، نه واقعا اینجوری نیست. ماشینتون چی آقا؟ من یه دونه تویوتا دارم. تویوتا. آره یه تویوتا دارم. بعد آقا گرفتی نری بگید این خواننده رو دوست دارم، اون نه خواننده واسه ما آقا، شهر درست کنید. نه آره چون آقا، من دیدم آقای دبیر بعضیا، مودیه، یه وقتا مثلا نه یه مداحی گوش چیکارشو، میدن، یه وقتا موسیقی آره گوش نه میدن. بعضی موقع این بچهای خودمون میخونن، سینا 70 کیلو ماشاءالله میخونه از همه اینا بهتر. قشنگ میخوام. کنسرتش بی‌نظیر. آقا نه همینجا. کنسرت اونوری که نه، نه اینوری همینجا مثلا میگم. همه چی میخونه. چیزاشو ما دوست داریم، بله. خیلی قشنگ میخونه. یه اتفاقی افتاد توی کشتی و تکواندو، دیگه سوالامو جمع کنم، خیلی مصدقتون شدیم. یه اتفاق خیلی قشنگی افتاد تو کشتی و تکواندو، نشون داد ورزشکارای اون رشته اگه تحصیل کرده باشن میتونن بیان واقعا موفق باشن، شکوفا کنن اون رشته ورزشی رو. شما آقای حادیثایی عزیز بودید. به من اسم نمیخوام ببرم ولی در مورد هادی سایی میگم. من نمیخوام از کسی بگم چون هادی سایی رو گفتی باش کار کردم، اولا بهش تبریک میگم. هادی سایی 11 سال تو شورای شهر بوده. بله. همون موقع هی نقد میکردن چرا رفته. بابا خب اومد اونجا، اون موقع میخواست بیاد تو ورزش، راهش ندادن، اومد اونجا وایساد کار کرد، کار یاد گرفت، امروز شد جوابش. خیلی مهم. ببین از اون برم من قبول ندارم هر ورزشکاری کار مدیریت نکرده باشه بیاد. شما نمیتونم بره مربی بشه. کار مدیریت واقعا این نیست. از کجا میخواد پول بیاره؟ کار عمرانیش چی؟ کار فرهنگیش چی؟ کار اقتصادیش چی؟ بعد ببینید هی میان مثلا یه جایی مثلا من با یه مدیری بحثم میشه رو میذارن، موقعی که من التماس میکنم و چرا نمیذارن؟ گرفتین چی میخوام بگم؟ یه مدیر باید اول مدیر باشه. حادیثایی اول مدیره به نظر من. و 2 تا سوال آخر، بدترین باختتون تو کشتی و تو زندگی؟ من تو خب 2004 دو سه تا باخت، اگه از نظر کشتی میگید یه دیگه. دونه کشتی یه دونه هم تو کشتی زندگی من یک دو بگین. بار منو بازوندن، یه نه حالا بارزاکوف اون بود، تدیف آقا تهرانه هم خیلی. اون از دستم در رفت. حالا بله. اون داستان داره. یه نه با بارزاکوف 2001 من واقعا نباختم. تو آمریکا. نه تو نه تو صوفیه. صوفیه بود، آره ای فینال صوفیه. منو 1-1 بله بله. بازوندن. بعد از چند سال اون یه نفر اومد گفت ما اون کشتی رو $40,000 داده بودیم. 40,000 دلار 40,000 دادن دلار شما رو. حالا بابت همون یه کشتی.
و ما که گذشتیم، مثلا مهمم نیست و به نظرم این بدترین باختتون همون آره یکم 2004 من کتفم خراب بود با خیلی آقای مرتضی علیف. یه پایی هم آقا نه گرفتی 3-4 اومدی تا اونو پاشو بزنی. آره گرفتم، نه بلندش کردی اون 3-4 یه تا پاشو خمر رو گرفتم، میخواستیم. دسته میزد بیرون، بله معلوم دسته بود میزد گرفتیم، بیرون. فقط دیگه گفتیم بابا حسن نمیشه. یزدانی کشی میگرفت، هیچ کی من نمیفهمید داره چی میکشه. من هی میرفتم تو، هی آب میشدم. بعد اونجا کشیره خارجی هم به من نگاه میکردن، این سوال میکردن، من فهمیدم نفر اول گفتم دست داده بیرون، چون تو تلویزیون اون پایین خیلی معلوم نشون نبود، نبود. کوچیک بود اون پایین نشستیم، کشیره خارجی از من میپرسید. خیر ایشالله که حکمت خدا چیه ما نمیدونیم. و خوب بد زشت تو کشتی از نظر شما چیزی اتفاقی که خودت دیده باشی، حالا چه زمان خودتون چه خوب من کلیتشو بگم، حالا نمیخوام بگم خوب، ایشالله خدا راضی باشه. بعد اینکه دنبال سیاکاری باشیم، مردم رو سیاه کنیم، دروغ بهشون بگیم. زشت به نظرم که تهمت بزنیم، حتی غیبت هم نه، تهمت و غیبت هم بدتره. مراقب باشیم به نظر من این. ما آقا خیلی نقد کردیم بهتون تو صحبتامون، تعریف هم کردیم، اینجا هم باید بگیم پاداش تیم ملی کشتی مگه اون 100 میلیارده واقعا محقق شه، حتی اون نه 18 پاداش ما نیست، از میلیارده من سوال بله کردن گفتیم بخش خصوصی بیرون بخش میدن، خصوصی همون 24 میلیاردی که اگه بگیرن از چند برابر تیم کشتی آمریکاست. نه من اعتقاد دارم کسایی که تو ایران قهرمان المپیک میشن شرط زندگیشون همیشه خوبه، در قدیم هم دیدیم شرط الان مای زندگیشون 100 خوبه. میلیون ها رو ما حقوقشون ایشالا ما منتظریم ایشالا 28 سفر تموم بشه، مراسم رو داریم میذاریم، چون منتظریم تیم نوجوانان جوانان هم تموم بشه جهانیشون. اونا هم گفتیم پاداش بله میدن. اونا رو هم میدیم، الان چند ساله داریم اونا رو هم بله. میدیم. بعد این باب بشه، هی وای نسیم آخر سال وزارت ورزش چی میده، باید این باب بشه. مثلا یکی اومد گفت آقا ورزشکار نباید جای خوب بخوابه، یعنی چه حرفیه؟ زشته واقعا. نه آخه جای خوب اصلا نخوابه، غذای زشته خوب آقا نخوره، اصلا. نمیتونه ورزش کنه، نمیتونه ورزش کنه. بعد جای خوب باشه. بله ما باید مراقب رفتارش، کردارش اینا باشیم، بعد باشیم کار فرهنگی اجتماعی بکنیم، بعد این کارو بکنیم، ولی این دلیل نمیشه غذای خوب نخوره. حتما باید غذای خوب بخوره که بدنه کالری رو برسونه. نمیشه طرف 800 خوابش 100 خوابش رو نکنه، جای گرم و پشه و درب داغون بخوره، چون اکثر کشیرام کمردرد دارن، دوشک طبی نباشه تا صبح نخوابه، صبح نمیتونه تمرین خوب بکنه. همه اینا ذره ذره کشتیگیرای حرفه‌ای، ورزشکار حرفه‌ای میفهمه من چی میگم، همه اینا ذره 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 جمع میشه تا میاد بالا. و من آقای شهرام نیکبخت بدنساز تیم ملیتون بود فکر کنم سال 2002 اگه اشتباه نکنم. 99 2000 آره 2004 ما 5 سال میخواستیم بریم شهرام بود. آمریکا مسابقه بدیم برای همین جهانیم. گفت آقای احمدی نژاد شهردار تهران بودن، گفتن اگه برین قهرمان شدیم من نفری یه دونه زمین میدم. بعد به شوخی میگفتن، البته گفتن آقای دبیر گفت آقا بنویس که نشد انگارم اون نه ببین اتفاق کلا بیفته. مسئولین، یکی از نقدایی که من خودم به مسئولین دارم کلا، یا یه حرفی رو نزنن، در میزه عمل کن. عمل کنن. مردم اونجا از این چیزا ناراحتن، میگن آقا حرفی رو نزن یا عمل کن، چرا میگی الکی؟ میگن همیشه تو خوشحالی قولی نده، تو عصبانیت هم دادی نزن، بعدم بعد بابتش هزینه بدی. اینا مهمه. دم شما گرم. من بازم تشکر میکنم از اینکه تشریف آوردین، همه سوالامون هم گذاشتیم بپرسیم، یعنی قبلش هم ایشون سوالا رو تماشا نکرد نخوند، گفت آقا هر چی میپرسی بپرس من همه رو جواب میدم. دم شما گرم، یا علی مدد، خیلی مخلصیم، دست امیدوارم شما در موفق نکنه باشین. بچه‌ها. یا علی.